خب توی این ویدیو میخوام ببینیم که چطور شما میتونید از آمازون امارات یا وبسایت مثل نون یا نمشی امارات هر محصولی رو که دوست داشتین از طریق وبسایت موزونو خریداری کنید و در ایران تحویل بگیرید. برای این کار اولین کاری که باید انجام بدید اینه که برید داخل وبسایت آمازون یا نمشی یا نون یا وبسایت دیگه که توسط موزونو پشتیبانی میشه و لینک یا آدرس محصول مد نظرتون رو کپیش کنید. حالا به عنوان نمونه من وارد سایت آمازون امارات میشم که آدرسش amazon.ae هست. و حالا اگر خواستید در گوگل هم جستجو کنید همون آمازون رو بنویسید و امارات رو در آخرش اینطوری بنویسید. اینتر رو که بزنید اولین گزینه همون آمازون امارات. وبسایت نون و نمشی هم به همین صورت. نگاه کنید. نمشی UAE یه همون ایالات متحده عربی و وارد این لینک میشید و محصول مد نظرتون رو پیدا میکنید که الان بهتون میگم چطور این کار رو انجام بدید. خب من وارد همون آمازون میشم و فرض کنید که مثلا میخوام اینجا یک ساعتی رو خریداری کنم. خب این ساعت رو نگاه میکنم و مثلا از این ساعت خوشم میاد. کلیک کنم روی اون و اطلاعات مختلف این ساعت رو بررسی کنید که تا جای ممکن محصول اصلی رو تهیه کرده باشید. این به این معنی است که در آمازون هم شما ممکنه جنس غیر اصل هم ببینید. از جمله جاهایی که باید دقت کنید یکی ریتینگ است و یکی تعداد ریتینگ هایی که اینجا وارد شده و همچنین اسم برند هم اینجا دقت کنید که به درستی نوشته شده باشه، یعنی یک اسم برند مشابه نوشته نشده باشه. بیایید پایین هم اطلاعات مختلف محصول مد نظرتون رو می‌بینید. اینجا خیلی با دقت اینا رو بررسی کنید و همینطور که بیاید پایین‌تر میتونید ریویوهای مختلف هم از افراد مختلف بخونید. مثلا در اینجا این شخص نوشته که این محصول 100% اصله. خب با این توضیحات شما محصول مد نظرتون پیدا کردین و در آمازون امارات هم هستین یا دبی. میایید در بخش آدرس مرورگرتون و کل آدرس رو کپیش میکنید. اگر زمانی که میخواید کل آدرس رو کپی کنید اون آدرس کپی نشده، کلیک سمت راست میکنید اینجا و سلکت آل رو انتخاب میکنید و به صورت کلی هم شما میتونید با کلیدهای ترکیبی کنترل آ یا کامند آ در مک خیلی راحت کل آدرس رو انتخاب کنید. یا اینکه آدرس رو از اینجا بگیرید تا برسید به آخرش و به این صورت کل آدرس کپی میشه. کلیک سمت راست کنید روش و کپی رو بزنید یا کنترل سی از روی کیبورد. بعد از اینکه آدرس مد نظرتون کپی کردین میرید به وبسایت mozono.ir. وبسایت موزونو که باز شد همونطور که اینجا میبینید نوشته که لینک محصول مورد نظر در آمازون امارات رو وارد کنید. کلیک کنید داخلش و کلیک سمت راست کنید و پیست رو بزنید که آدرسی که کپی کرده بودید اینجا پیست بشه و بر روی استعلام قیمت و خرید کلیک کنید. در اینجا موزونو میاد اطلاعات رو از آمازون دریافت میکنه و قیمت نهایی به ریال یا تومان ایران رو بهتون نشون میده. خب باز دوباره اسم ساعت رو از اینجا چک کنید، تصویرش هم چک کنید و اینجا جزئیات قیمت این محصول رو دارید میبینید. قیمت کالا در آمازون امارات 1353 درهم است که الان تخفیف خورده و با مقدار تخفیفش شده 31,119,000 تومان. و بعد میرید مرحله بعدی که نوع ارسال است. اگر بخواید از طریق دریایی این محصول برای شما ارسال بشه 4 الی 8 هفته کاری طول میکشه و کارمزد و هزینه کارگو اون 6,342,000 تومان است که به قیمت اصلی کالا اضافه میشه. و اگر میخواید سریعتر به دستتون برسه یعنی از طریق هوایی 2 الی 4 هفته کاری این اتفاق میفته و کارمزد و هزینه کارگو ارسال هوایی 6,647,000 تومان که به قیمت نهایی این محصول اضافه میشه. البته دقت کنید که کارمزد و هزینه کارگو برای هر محصول متفاوته. اگر همه اینا مورد تاییدتون بود برای افزودن به سبد خرید کلیک میکنید. خب من شماره‌مو وارد کردم و کدی که برام فرستاده رو اینجا وارد میکنم و همونطور که میبینید لاگین میشه داخل وبسایت موزونو. دوباره لینک محصول رو اینجا کپی میکنم، وارد وبسایت موزونو میشم، پیستش میکنم، استعلام قیمت رو میزنم، میگم از طریق دریایی میخوام برام بیاد، افزودن به سبد خرید. اگر کد تخفیفی دارید اینجا وارد کنید و بر روی مرحله بعد اینجا کلیک کنید. اطلاعات آدرستون رو کامل اینجا وارد میکنید و به این قسمت هم دقت کنید. اون هزینه کارگو و کارمزدی که شما دادید برای تهیه محصولتون از دبی و انتقال اون به داخل ایران است و از دفتر موزونو به آدرس مد نظر شما هم شامل هزینه پستی میشه که بر عهده شما است. بعد از اینکه این اطلاعات رو وارد کردید بر روی پرداخت کلیک میکنید و هزینه محصول رو میپردازید و کالای مد نظرتون در طول زمان اعلامی به دستتون میرسه.